everyone, and how are you today? I'm Rustin and welcome to Rustin channel. درود به همه عزیزان و همراهان گرامی. خوش اومدید به کانال رستین. جلسه 33 از تدریس کتاب Mindset for IELTS 1. ادامه میدیم از سکشن 7 پارت اسپیکینگ. خب اگه یادتون باشه این سکشن در مورد غذاها بود. حالا فیوریت فودهای ما بود که به کانتری خودمون بستگی داشت. قرار بودش که در مورد فیوریت فودامون صحبت کنیم و توی این سکشن 7 ما یک کیو کاردی داریم که مربوط میشه به همین غذا. سکشن غذا شروع میکنیم با سوال 7. You only have 1 minute to make notes on the topic for part 2. خب میدونستیم که برای تاپیک پارت 2 در امتحان سپیکینگ آیلتس ما 1 دقیقه فقط وقت داریم که نوت برداری کنیم و خودمون رو آماده کنیم، یعنی همون preparation time. خب preparation time 1 دقیقه است. So it is a good idea to write down keywords and phrases. تو همون کاغذ قلمی که بالاخره اگزامینر به شما میده میگه که خیلی خوبه که نوتاتون رو بنویسید، فریزاتون رو بنویسید، چیزی که مد نظرتونه به صورت بچه‌ها کیورد وار بنویسید. اصلا وقت ندید، جمله ننویسید، سنتنس ننویسید اصلا اونجا. Match the 4 points on the card with some keywords that another student wrote down. A to D. یه سری کیورد یا فریز نوشته شده از A تا D. شما باید تو همین استایل تو نوتبوکتون بنویسید در روز امتحان. حالا میگه که آقا این فریز ها رو شما سعی کن با این بولت پوینت ها که در سوال وجود داره اون 4 پوینت مچش کنی. یعنی بگی که آقا این A مثلا در مورد کدوم یکی از این بولت پوینت هاست، برای ریسپانس به کدوم یکی از این بولت پوینت ها بوده. تیپ 7 میخونم اول. Remember that you need to speak for 1 or 2 minutes on the topic you're given. So in this case, make sure you choose a meal you can talk about easily. چون که قراره 1 تا 2 دقیقه در مورد اون غذا صحبت کنیم در سکشن 2، میگه یه چیزی رو انتخاب کن که توانایی رو داشته باشی در موردش 2 دقیقه بتونی حرف بزنی. اینجوری نشه که کلمه کم بیاری، جمله کم بیاری. خب سوال میخونیم. Describe a popular meal from your country that you like to eat. تاپیک رو گرفتیم. این شد تاپیک کلی. 1 غذایی که در کشور شما، این مال کشور شماست و شما دوست داری بخوری، یه favorite food country خودت. You should say. اینا میشه اون bullet point ها که task response ما رو شامل میشه. باید جوابشون بدی همه رو. What the meal is یعنی اسمش. این شد 1. 2 Why it is popular in your country. دلیل محبوبیتش در کشور شما چی هستن. 3 Why you like it. این شد دلیل محبوبیتش برای شما، چرا شما دوست داری. فرق میکنه با محبوبیت در country. 4 که اینی آخریه، یه جوری conclusion جنبندیه، میگه and say why you would recommend it to a visitor to your country. دلیل اینه که شما میای اینو recommend میکنی به یکی از افرادی که مثلا مهاجرت میکنه یا سفر میکنه به کشورت چی؟ گزینه اول A. We love meat, traditional, lots of sheep, proud of cuisine. خب ببینید به صورت نکته‌وار باید شما نوت بنویسید. یعنی که ما گوشت دوست داریم و بعد لغت بعدی سنتی، lots of sheep، گوسفندای زیادی، این به صورت نکته‌وار نمیشه. و اینکه به غذامون افتخار میکنیم. پس A میتونه بهترین جواب برای 2 باشه. چرا این غذا تو کشور ما پاپولاره. B better in Turkey than UK. Different types و نوعای مختلفش نوشته etc. Most famous street food. B بهترین گزینه میتونه برای بولت پوینت 1 باشه. What the meal is. چی هستن این غذاه. C I'm busy. Buy quickly. Tasty. Juicy. Remind me of beach holidays. C بهترین جواب برای 3 Why you like it. چرا من دوست دارم. دلایلش رو به صورت نوتوار تیتری نوشته. و D
lamb slowly grilled, spices, grills and garlic, and served with rice, bread, vegetables. این هم میشه سوال آخر 4. And say why you would recommend it to a visitor to your country. 8. Spend 1 minute writing notes to the questions about a popular meal in your country. بچه به عنوان یک تاسک میتونید خودتون همین کیو کارت رو دوباره تو خونه انجام بدید، ولی با غذایی که خودتون دوست دارید. سعی کنید روش نوت برداری رو یاد بگیرید از الان و تمرین کنید که توش پرفکت بشید، به خاطر اینکه در تایمینگتون خیلی تاثیر داره و همچنین توی امتحان میتونید خیلی قشنگتر تاسک ریسپانس رو انجام بدید. Tip 8. It is important to make notes and try to cover every point on the card. مهمه که نوت برداری و همه پوینت ها رو کاور کنید تا تاسک ریسپانس تو نمرش رو کامل بگیرید. 9. Take it in turns with your partner to speak for 2 minutes. If your partner stops, think of questions to ask them. خب اینو میگه با پارتنر میتونی انجام بدی. مثلا example داده بود. I used to eat it at the beach in summer. Who did you go to the beach with? خب میگم به عنوانی که اگه پارتنری دارید میتونید با پارتنرتون در مورد همین غذا به صورت کانورسیشن وار صحبت کنید. A و B، یعنی یه نفرتون A یه نفرتون B. میریم برای صفحه بعد. Organizing a part to talk. چجوری بیایم organize کنیم، مدیریت کنیم این پارت 2 خودمون رو. When you are asked to speak on a topic for 2 minutes, you should try and organize your talk. وقتی از شما درخواست میشه که قرار 2 دقیقه صحبت بکنید، میگه خیلی مهمه که بالاخره ما چیکار کنیم، این یک سازماندهی داشته باشه این صحبتمون، نه پریم از این شاخه به اون شاخه. سعی کنیم به نحوهی که خود سوال ازمون پرسیده بولت پوینت ها رو یه پله رعایت کنیم، ریسپانسش رو انجام بدیم، بیاین بیاین بولت پوینت بعدی، بیاین بولت پوینت بعدی، پیوسته به هم ریخته. منظورش اینه که جواب ندیم. خب introduction. Say what you're going to talk about. ببین بچه دقیقا شبیه رایتینگ. میگه اول با introduction شروع کن. مثلا I'm going to talk about a special meal in my country which is called فلان، حالا هر چی که هست. 2. body. خب این همون مثل body paragraph writing. Answer the questions on the cue card. این یا کارت. اینجا اونجایی که باید bullet point ها رو دونه دونه کاور کنی. و conclusion. Briefly give a conclusion to your talk. مثل اون سوالی که همین سوال قبلی که گفته بود و چرا شما به ویزیتور ها رکمند میکنیدش. منظور کلش اینه. این تاسک میگه که ما میخوایم شما به این نحو جواب تاسک 2 رو در پارت اسپیکینگ بدید. 10. Can you use the phrase in italics in an introduction or a conclusion? Bullet point. You can help to structure your talk by saying why you choose the topic. I choose this topic because. اینا بچه کجاست introduction هست. یکی براتون مثال زدم، اینم یکی دیگه. You can also use words like firstly, first of all, secondly, thirdly to help you and the examiner keep track of your talk. ببین از این فریز ها میتونید استفاده بکنید که هم خودتون هم اگزامینر رو بهش کمک کنید که بتونه دنبال کنه صحبت شما رو، پله پله با شما هم بیاد جلو. حالا میریم سراغ خود سوال 10. 1. I'm going to talk about my favorite food, paella. خب مشخص introduction دیگه، واضحه که introduction. 2. I'd like to tell you about pelmeni. It's a very famous dish in my country. این هم introduction. 3. So it is one of the most famous food in my country for those reasons. Clearly it's an conclusion. Why? Because چرا؟ به خاطر اینکه خودش میگه دیگه it is one of the most، یکی از بهترین غذاها و معروفترین غذاها در کشور من هست، به خاطر for those، به خاطر اون دلایلی که منظورش که منشن کردم. To sum up دیگه اصلا ادامه نده. To sum up خودش معلومه میشه to conclude. و آخری as you can see it's and that's why it's popular. خب این شد چی؟ conclusion و دوتای اولی شد introduction. میتونید بچه به عنوان دیفالت از همین بیس استفاده کنید برای جواب دادن به سوالات موقعی که خودتون میخواید سوال جواب بدید. 11.
Work in pairs. Look at the student's note relating to the task card below. Spend 1 minute thinking how you will structure your talk. Then take it in turns to practice presenting the information. یه سوالی داریم. یه دونه از استودنت ها اومده نوت برداشته در مورد این کیو کارد. میگه 1 دقیقه وقت بذارید ببینید چجوری میتونیم این نوت های در هم ریخته یا کیوردهایی که نوشته رو استراکچر بهش بدیم. یعنی اینتروداکشنش رو درست کنیم، کانکلودینگش رو درست کنیم، بادی پاراگرافش رو درست بکنیم. این تسکی که شما باید با توجه به کیو کاردی که داره و نوتبوکی که طرف یا همون استودنت اینی برداشته نوشته میزونش کنید. سوال: describe your favorite food. خیلی آسون. یه غذایی که شما دوست داری رو دیسکرایب کن. bullet point ها چیه؟ what the food is. اسمش چه غذاییه. how often you eat it. اغلب چند بار میخوری. how the food is made. چه جوری غذا پخته میشه، درست میشه. و say if you can make the meal yourself. و بگو که آیا تو خودت به تنهایی توانایی درست کردن این غذا رو داری یا نه. بچه این یه تسکی که میتونید خودتون انجام بدید. اگه نگاه کنید استودنت A و استودنت B رو، استودنت A نمیشه پیتزا. خب این مشخص اسمشه دیگه. delicious, easy cook, filling on Fridays, late lectures, special day و تا آخر. مثلا شما میگم I'm going to talk about one of my favorite dish which is pizza. بعد حالا delicious و easy cook و اینا شما خود باید دیگه الان تشخیص بدی که مربوط به کدومی که از این بولت ها میشه برای ریسپانس. مثلا what the food is ما گفتیم پیتزا. حالا how often you eat it این دیگه خود باید از اینجا پیدا کنی ببینید چجوری میتونی پیدا کنی how often شو. یا مثلا how the food is made. how food is نکن oven نوشته. مشخص این مربوط بشه به چی؟ how the food is made. یا بری جلوتر نکن نوشته add cheese, tomato, bread. اینا toppings, only frozen. اینا همه چیزایی هستش که در مورد ingredient های این غذا و نحوه پخت این غذا هستش. اینو دیگه تشخیص میدی. بعد میگی آقا خب من که نوتو دارم، بولت پوینت ها رو دارم تو سوال کیو کارد یعنی، و خب میام اینا رو بر اساس introduction، بادی پاراگرافش و کانکلودینگش میچینم تو 2 دقیقه سرعم میارم. تموم شد فکر کارش. حتما هم تایمینگ رو رعایت کنید. حتما. دیگه چیزی نداره. میریم بعد صفحه بعد. Exam skills. Tip 12. It is good to use different adjectives in this part of the test. Think of different ways of saying the word and avoid words like good and bad. خیلی خوبه که بچه‌ها از لغت ها یعنی صفات مختلف استفاده کنید در این تست و think of different way of saying the words. سعی کنید به روش های مختلف بازگویی یک لغت فکر کنید. یعنی چی؟ منظورشه که بیاید سینونیم ها رو یاد بگیرید و هر ساعت نگید گود بد. ببینید گود بد خیلی انتری لوله، نمره خاصی نمیتونه اختصاص بده به شما در دایره واژگان. پس بهتره که مثلا کلمه fantastic, super, brilliant یعنی یکم این لغاتتون رو ریتش رو ببرید بالاتر که توی بخش لکسیکان بتونید نمره حد نصاب که نه حد اکثر رو بگیرید. چون من دوست دارم همیشه شاگردام تاپ باشن، هیچ وقت با حد میانه و اینا راضی نمیشم. سعی کنید که بهترین خودتون باشید. 12. Read the task card and spend 1 minute preparing your talk. Take it in turn to speak. Try to speak for 2 minutes. اینم به عنوان تسکتون انجام بدید. صداتون رو رکورد کنید که بتونید قشنگ اشکالات خودتون هم در بیارید. Describe a special occasion when you had a really enjoyable meal. یک شرایط خاص، یک روز خاصی که شما یه غذای واقعا انجویبلی داشتید، واقعا لذت بردید از اون غذا. اون روز رو، اون شرایطش رو دیسکرایب بکنید. قراره چیا رو کاور کنید. What the occasion was. اصلا اون چه شرایطی بوده، چه مراسم خاصی بوده، اینو باید بگید. Who was at the meal. کی باتون بوده. What you ate. چی خوردید. And explain why the meal was so enjoyable. و چرا این غذا براتون enjoyable بوده. Remember to make notes of key idea. Introduce your talk. Structure your talk and give it a conclusion. بچه‌ها نوتس بردارید، یادتون نره کیورد ها رو بنویسید، یعنی به صورت کیوردی. اصلا جمله ننویسید توی نوتتون. Introduce your talk.
یعنی با اینتروداکشن شروع کنید، استراکچر داشته باشه، بادی پاراگراف داشته باشه بعد از اینتروداکشنتون و سر آخر هم یه کانکلوژن یه خطی برای این تاسک کافیه. امیدوارم که این جلسه هم براتون مفید بوده باشه. اگه تا اینجا کار از این تدریس خوشتون اومده بچهای عزیز، سابسکرایب، لایک و کامنت یادتون نره. همچنین کانال رو و اپیزودهای مختلف رو برای دوستانتون و عزیزاتون شیر کنید. خیلی ممنون که هستید و ساپورت میکنید. تا جلسه آینده خدا نگهدار. See you guys in the next session. Take care. Bye.